سلام به شما که دوستتان داریم بی قید و شرط، با هر نژاد و قومیت و مزاج و در هر کجای این کره زیبا که زندگی میکنید. در این ویدیو میخوام در مورد حمام صحبت بکنم و اینکه حمام رفتن فقط برای شستشو نیست. ما میتونیم بعضی از بیماری هامون رو در حمام درمان بکنیم. حتی ما میتونیم قوای تنمون رو افزایش بدیم. مسائل جنسی رو میتونیم تغییرش بدیم، به بهبودی نزدیک بکنیم. ما میتونیم وضعیت حمام رفتن رو طوری طراحی بکنیم که حتی در فصول مختلف دچار بیماری‌های مختلف نشیم. با من همراه باشید در یک ویدیوی متفاوت جذاب از آداب حمام رفتن که اگر اینا رعایت کنید قطعاً خیلی سرحال‌تر و شاداب‌تر خواهید بود. اولا این نکته مد نظرتون باشه که میزان حمام رفتن رو بعضیا میگن مثلا ما هر روز بریم، روز در میون بریم، 3 روز یه بار بریم. هیچ محدودیتی در رفتن به حمام وجود نداره. بر اساس نیاز تن، ترشحات پوستی، بر اساس چربی پوست، بر اساس شغلی که افراد دارن میتونن هر روز حمام برن. هیچ مشکلی وجود نداره. فقط منع حمام زیاد رفتن برای خانم ها در ایام پریودی هست که در اون ایام حمام زیاد رفتن سردی رو در تن افزایش خواهد داد و باعث میشه که فرد در واقع دچار یک سری اختلالات هورمونی بشه. عزیزان، حمام رفتن رو با آب سرد دوش بگیریم یا با آب گرم دوش بگیریم، این هم خودش یک نکته‌ایه. جالب بدونید اگر افراد در آب سرد گاهی وقتی دوش بگیرن، سیستم ایمنی بدن خودشون رو ارتقا میدن و شوک‌های دمایی که گاهی وقتی ایجاد میشه در حمام عالمانه به اندازه باعث میشه که در واقع بدن یک تغییرات خوبی میکنه. فقط مسئله‌ای که هست اینه که سر خودتون رو نباید یه دفعه گرم و سرد بکنید. مثلا دوش آبو که باز میکنید گرم هست، روی بدنتون بریزه، بعد آب سرد رو باز بکنید، باعثش سفتی اندام میشه. یکی از اون اثراتی که داره، دیدیم بعضیا اندامهاشون شل و افتاده میشه، خصوصا در سنین بالای 50 سال. اگر گرم و سرد بکنین گاهی وقتی در حمام، یکی از اثراتش اینه که بدنتون، پوستتون سفت میشه، خودشو جمع میکنه. این یکی از اون آداب هست. مورد بعد عزیزان این که وقتی میخواین وارد حمام بشین، قبلش حمام رو گرم بکنین، یعنی حمام همدما باشه با فضای بیرونیتون. این نکته خوبیه که شما اگه رعایت بکنین بهتره. و زمانی که میخواین برین حمام، بهتره که شکمتون خیلی پر نباشه، یعنی غذا زیاد نخورده باشین و یک فاصله بین غذا خوردن و حمام رفتنتون باشه بهتره. حالا اگر میخواین حمام رفتنتون توأم باشه با بهبودی وضعیت موهاتون، بهبودی پوستتون و برطرف کردن یک سری بیماری‌های پوستی، میتونید قبل از حمام روغن‌های مخصوصی به سر و بدنتون بزنید. مثلا اگر روغن رزماری به موی سرتون بزنید، باعث تقویت مو میشه. در حمام چه وضعیتی داشته باشیم، بشینیم، ایستاده باشیم، این هم خودش مهمه. عزیزان، زمانی که شما در یک فضای کوچکی میرید و ایستاده قرار میگیرید، ایستاده بودن باعث میشه که عروق شما در واقع باز بشه در اون حمام گرم و عروق که منبسط میشه، یه مقدار خون به پایین متوجه میشه و در اون حالت شما خیلی شونه نباید بزنید که بعضیا تو حمام عادت دارن موهاشون رو شونه میزنن، خصوصا خانم ها، که این باعث ریزش مو میشه و یه مقداری اثرات منفی روی مو خواهد داشت. بنابراین اگه بتونید در حمام سکویی داشته باشید و یا صندلی داشته باشید بنشینید در حمام، خیلی بهتر هست. خب در حمام چه موادی رو استفاده بکنیم؟ ببینید عزیزان، ما در حمام‌های سنتی یک سری مواد مختلفی داشتیم که به عنوان لوازم حمام استفاده میشد. امروز بعضیاش مردم اصلا نمیشناسن، فراموش کردن، خصوصا نسل جدید ما باش آشنا نیستن. مثل کیسه کشی، مثل سنگ پا، یکی از دوستان گفت سنگ پا چی هست، مثل روشور و مثل نوره. اینها چیزایی هستش که خیلی مهمه. خصوصا عزیزان وقتی حمام میرین سعی بکنید که از عناصر طبیعی بیشتر استفاده بکنید، از صابون‌هایی که مواد شیمیایی کمتری داره و خصوصا صابون‌های شغاری، اگر اون با اون ماده گیاهی که قدیم استفاده می‌کردن که آثار خیلی زیادی داره برای بدن. از کیسه کشی استفاده بکنید. کیسه کردن در حمام هفته یه بار اگر شما کیسه بکنید سطح پوستتون رو، خیلی اتفاقات خوبی میفته و اگر هفته یه بار نمیشه 2 هفته‌ای یا حد اکثر ماه یه بار کیسه بکنید. چرا؟ باعث میشه که هم یک لایه برداری از سطح پوست
اتفاق میفته و اون لایه‌های سلول‌های مرده از بین میره، برداشته میشه، هم منافذ پوست بهتر باز میشه و اصطلاحاً تنفس پوستی بهتر انجام میشه. و جالب بدونید کسانی که آسم دارن، تنگی نفس دارن، زمانی که اینها کیسه میکنن به صورت مرتب، بعد از یه مدتی میگن ما تنگی نفسمون هم حتی بهتر میشه. پس کیسه کشیدن علاوه بر اینکه منافذ پوست رو باز میکنه، باعث ماساژ بدن هم میشه. یعنی شما یه ماساژ پوستی رو ایجاد خواهید کرد که این ماساژ باعث سفتی پوست و پیشگیری و جلوگیری از افتادگی و شل شدن پوست میشه. خون رسانی رو به اون قسمت بهتر میکنید و اجازه نمیده که رسوبات، اخلاط زائد، سودای بدن در زیر پوست جمع بشه و بعد شاهد تیرگی بشید. چون سن که میره بالا یک سری اخلاط زیر پوست میمونه و فرد دچار تیرگی پوست در قسمت‌های مختلف از بدنش میشه که ناخوشاینده. قدیمی‌ها وقتی کیسه میکردن سرکه هم استفاده میکردن، یعنی مقدار سرکه رو میبردن مادر بزرگا و اینها با خودشون داخل حمام و کیسه خودشون رو آغشته میکردن به سرکه و میکشیدن، هم چربی های سطح پوست بهتر پاک بشه و هم یک ماده ضد عفونی کننده هست، ضد قارچ، ضد باکتری و اینا هم هست و اثرات بسیار خوبی هم خواهد داشت. پس کیسه رو با روشور و گاهی وقتی با سرکه به تن بزنید خیلی تأثیر خوبی داره. و جالب بدونید عزیزان، کسانی رو من میشناسم که بالای 80 سال سن دارن و پوست بسیار خوبی دارن و جزو کسانی هستن که مقیدن به کیسه کشیدن. مورد بعد عزیزان، در حمام از سنگ پا استفاده بکنید. کف پای انسان یک سری سنسورها و یک سری گره های عصبی زیادی وجود داره. کسانی که در طب مکمل رفلکسولوژی کار میکنن کف پا رو خیلی بهش اعتقاد دارن که کف پا وقتی که فشار میبینه، وقتی که ماساژ میخوره، باعث اثرگذاری رو کل بدن میشه، باعث یک رفرش میشه روی اندامهای ما. یعنی انگار یک کلیدی اون کف پا هست، شما اون کلید رو میزنید و یک سری فعالیت هایی رو در اندامهای بدن ما استارت میخوره که یه علم خاصی هست و الان نمیخوام بهش ورود بکنم. ولی بدونید سنگ پا کردن خصوصا برای دیابتی ها از آن خیلی خوبه. اینو بدونید، هم باعث میشه که کف پا ماساژ بخوره و برای تنظیم قند خون هم حتی موثر هست و زمانی که کف پا رو ماساژ میدن و سنگ پا میکنن اثر میذاره روی سمزدایی بهتر از طریق کف پا. کسانی که داغی کف پا دارن براشون سنگ پا خیلی خوبه، قند خون دارن، غلظت خون دارن، سنگ پا کردن یک امر حکیمانه و جالبی هست. عزیزانی که از این مطالب چنل ما احساس رضایت دارن، کامنت های شما باعث میشه که این ویدیو رو به افراد بیشتری یوتیوب نشون بده و شما هم در این کار خیر در واقع به نوعی سهیم هستین، انرژی میدید به ما، به تیم ما. سوالایی که دارید تیم ما در داخل ایران، خارج ایران پاسخگوی شما هستن. در چنل تلگرام ما میتونید وارد بشید و یک سری مطالبی رو اونجا ببینید. اگه شرایطشو داشتین حتی میتونید حمام ها رو دوباره احیا بکنید، بسازید و کسانی هستن که استخر میسازن، سونا میسازن، میتونید در واقع یک حمام های کوچکی با معماری سنتی برای خودتون بسازید و داشته باشید و از خواص بی‌نظیرش استفاده بفرمایید. مورد بعد عزیزان که خیلی خیلی مهم هست، استفاده از نوره هست در حمام. نوره اگر بتونید نوره های سنتی تهیه بکنید، منظور ما از نوره موبر نیست. این چیزی که الان هست تحت عنوان موبر، این فقط در واقع مو رو میبره و اون نوره سنتی که ترکیبی از آهک و زرنیخ بود، یک اثرات فوق‌العاده‌ای داره که بعضی از تحقیقات اساتید طب سنتی در این زمینه حتی اثبات کرده که این موادی که در زرنیخ هست اثراتی مثل شیمی درمانی داره برای بدن. ضمن اینکه نوره عزیزان برای تقویت قوای جنسی بسیار بسیار عالی هست، برای برطرف کردن عفونت‌های زنانه، عفونت‌های واژن، برای برطرف کردن تیرگی‌های اون نواحی بسیار خوب هست و اثرات نوره بسیار شگفت انگیزه و شما میتونید مطالعه بکنید در مورد نوره های سنتی، اطلاعات خودتون رو ببرید بالا، خصوصا نوره هایی که گفتم با زرنیخ و آهک در واقع تولید میشه که اینها برای تقویت بنیه بدن هم حتی مفید هست و کسانی که زانو دردن، کسانی که پا دردن میتونن نوره رو روی قسمت هایی که درد پا هست اونا هم بزنن، چند دقیقه بمونه. و کسانی که میخوان بوی عرقشون بره، عرق بدبویی دارن، کل بدنشون نوره بزنن از گردن به پایین
و زمانی که در فصل گرم قرار میگیرید اگر نوره را از گردن به پایین بزنن هم به نوعی ضد عفونی میکنه تمام سطح پوست رو و نواحی که عرق میکنه دیگه دچار قارچ نمیشن، دچار باکتری های بیماریزا و باکتری هایی که باعث بوی بد میشه برای سطح پوست اینها از بین میره. اگه بتونید بعد از نوره هم یه مقدار حنا به سطح پوست بزنید که دیگه نور علی نوره و خیلی اثرات مثبتی داره، خصوصا برای کسانی که زود انزالی دارن. عزیزان، یکی از روش‌های درمانی در طب سنتی استفاده مدام از نوره هست، خصوصا هفته‌ای 2 بار از نوره استفاده کردن. وقتی نوره رو استفاده میکنن بعدش هم حنا بزنن، چند دقیقه بمونه بشورن، هم تقویت کننده میل جنسی هست، به شدت این قضیه رو تقویت میکنه، میتونید امتحان بکنید. و همین که برای کسانی که زود انزالی دارن نوره فوق‌العاده عالی هست. اگر نوره رو زیاد استفاده میکنید بهتره که بعدش یه مقدار روغن مالی هم داشته باشید. روغن‌های زیتون یا روغن در واقع بادام میتونید روغن مالی بکنید که پوست آزرده نشه. نکته بعدی عزیزان استفاده از لیف هست. لیف ها و کیسه ها هست. بهتره که از لیف های استفاده بکنید که عناصر طبیعی دارن، مثل جنسشون پشمی باشه یا نخی باشه، پنبه‌ای باشه، ابریشم باشه، و یا اینکه از این گیاه لوفا هست که استفاده میکنن. این هم لیف بسیار خوبی هست، میتونید برای پوست چون سازگارتر هست با بدن از اونها استفاده بفرمایید. و نکته بعد عزیزان، در حمام به هیچ عنوان نه در حمام، نه سونا، نه جکوزی، این جور جاهایی که میرین وقتی بدن گرم هست به هیچ عنوان آب یخ نخورید. آب یخ خطر داره. ویدیوی آب ما رو ببینید که در مورد آب گفتم، توضیح دادم. زمانی که شما بدن داغی دارید، بدن گرمی دارید، آب سرد که میخورید یه دفعه باعث ضعف بدن میشه، چون اون آب که سرد هست اختلاف دماش با بدن زیاد هست و بدن انرژی زیادی رو میخواد صرف کنه که اون آب رو گرم کنه، چون شوک میده به قلب، شوک میده به کبد و این کبدی که 40 درجه حرارتش هست یهویی چسبیده به معده هست. معده با دمای مثلا 5 درجه 6 درجه آب سرد یهویی شوک حرارتی میده که خوب نیست. هم بعد از حمام آب یخ نباید بخورید، هم بین حمام یا در مکانهایی مثل سونا اینا آب یخ به هیچ عنوان استفاده نکنید. نوشیدنی‌های گرم استفاده بفرمایید و ولرم باشه. عزیزان این نکته رو بدونید، بدن ما نباید شوک حرارتی ببینه و خیلی‌ها متاسفانه میرن تو سوناهای گرم قرار میگیرن، عروق منبسط میشه، بدن گرم میشه، بعد از سونای گرم یا از جکوزی میان بیرون و خودشونو میندازن توی حوضچه‌های آب سرد. این آب سرد حتی خطرات سکته داره. بعضی از دوستان بودن که اتفاقات ناگواری براشون افتاده. یکی از عزیزان تعریف میکرد که من دچار گرفتگی و انسداد شدم بعدش که خیلی دوندگی کردم تا تونستم این مشکلم رفع بشه. بنابراین این کار به هیچ عنوان علمی نیست و توصیه نمیشه که شما بدن خودتون رو داغ بکنید بعد یه دفعه بیارین تو آب یخ بندازید. این خطر سکته داره و این کار رو توصیه نمیکنیم. قبل از اینکه میخواین از حمام خارج بشین عزیزان، این نکته‌ای که میگم نکته مهمی رعایت بفرمایید. از زانو به پایین پاتون رو با آب سرد شستشو بدین. یعنی آب سرد رو بگیرید در واقع از زانو به پایین. 2 تا اتفاق میفته. یکی این که کمک میکنه به اینکه شما واریس مبتلا نشید و عروقی که گشاد شدن در طی این مدتی که در حمام بودید اینها دچار یک انقباضی میشن با آب سرد. حسن دوم اینه که شما وقتی آب سرد رو به پاتون میزنید باعث میشه که سینوزیت نمیگیرید و پیشگیری میشه از سینوزیت و سرماخوردگی که یک مبحث علمی تحقیقاتی هست. وقتی شما میخواین وارد بشید، شما پاتون رو که سرد میکنید، گرما از سمت سر و بالاتنه متوجه پایین میشه، بدن یکویی یک تغییر وضعیتی میده و آماده میشه سر برای مواجهه با هوای سرد بیرون. بنابراین دچار یک شوک نمیشه. این نکته مهمه که شما وقتی از حمام خارج میشید حتما سر خودتون رو ببندید. الان اکثر افراد دچار سینوزیت های پنهان هستن، سینوزیت هایی که تو هوای سرد خودشون نشون میده، دچار سردرد میشن، دچار خلط پشت حلق هستن خیلیا و خیلیا زود به زود سرما میخورن و نمیدونن که به خاطر همین رعایت نکردن اصول حمام هست. عزیزان، کسانی که میخوان سرما نخورن پاشونو با آب سرد شستشو بدن قبل از حمام،
بعد از حمام سر خودشون رو ببندن، 3 شوار کنن موها خوش بشه. بعد از 3 شوار حتی سر بسته باشه به مدت 1 الی 2 ساعت. اگه شب قبل از خواب هست سر رو ببندید تا صبح بسته باشه. اگه میخواین برین محیط بیرون از خونه، سرتون رو کلاه بذارید و اجازه ندید که یهویی گرم و سرد بشید. و اینم نکته مهمی هست که در خروج از حمام رعایت بفرمایید. بسیار مهمه در پیشگیری از سرماخوردگی و در واقع اخلاطی که در ناحیه سینوس ها میتونه آزاردهنده باشه. عزیزانی که میخوان چاقی موضعی داشته باشن، بعضی از قسمت‌های بدنشون میخوان چاق بشه، بعد از حمام اون قسمت رو روغن مالی بکنن. روغن بادام شیرین یا روغن زیتون. روغن بادام شیرین بهتره. اون قسمت از بدن رو اگر روغن مالی بکنن، بعد از یک مدتی میبینن که در واقع اون فرم گرفته بدنشون و چاقی موضعی رو خواهند داشت. خدا نگهدار.